سود میکنی اما فرداش همشو میدی بازار. فکر میکنی تحلیل تکنیکالت مشکل داره؟ خیر، شما وسط جنگل بازار بدون نقشه داری میدوی. این دوره تریدینگ پلنه، دقیقاً همون نقشه‌ای که به شما میده که بازار رو از یک قمار پر استرس به یک سود پر نظم برسونید. توی این دوره خبری از حرفای تکراری نیست. قرار 3 تا چیز رو به شما آموزش بدیم. اولیش ساختار پلنه، کی وارد بشیم، کی خارج بشیم و چقدر ریسک کنیم. دومیش شخصی سازیه، اینکه چه پلنی رو بر اساس شخصیت و سرمایه‌مون باید بسازیم. و سومیش روانشناسی و ابزاره که چجوری جلوی ترس و طمع خودمون بگیریم و مثل تریدر حرفه‌ای عمل بکنیم و به پلن خودمون وفادار باشیم. ببینید دوستان، بازارهای فارکس، بورس، کریپتو اینا شوخی بردار نیست. این بازار ساخته شده برای اینکه افراد بی‌نظم پولاشون رو از دست بدن و تو جیب افراد با نظم بکنن. اگر یه پلنی نداشته باشید جز افراد بی‌نظم هستید و کل سرمایه‌تون رو از دست میدید. اگر از سودهای روزانه‌تون خسته شدید و ضررهای همیشگی کلافتون کرده، باید بهتون بگم که این بازار فقط و فقط نظم میخواد، یک پلن که شما داخل یک مسیر به هدفتون برسید. پس با ما همراه باشید با آموزش جامع تریدینگ پلن. برای اینکه بتونید در همه ابعاد بازار مسلط بشید و هیچ فرصتی رو از دست ندید، ما در هر پلتفرم بخش خاصی از نیازهای شما رو پوشش میدیم. ما در کانال یوتیوب علاوه بر تحلیل‌های فنی و فاندامنتال عمیق، دوره‌های آموزشی رایگانی رو براتون آماده کردیم که میتونه مسیر معامله‌گریتون رو کاملا تغییر بده. و برای اینکه این ویدیوهای تحلیلی و آموزشی رو از دست ندید، کافیه که کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا به محض انتشار ویدیوی تازه از اون باخبر بشید. اگر به دنبال یادگیری ساختار یافته و دسترسی به مقالات تخصصی و دوره‌های آموزشی جامع هستید، وبسایت ما مرجع اصلی شماست. ما محیطی رو فراهم کردیم تا نیازهای آموزشی شما برای تبدیل شدن به یک معامله‌گر حرفه‌ای یک جا برطرف بشه. حتما به بخش مقالات و دوره‌های سایتمون که آدرسش رو روی صفحه می‌بینید سر بدید. برای اینکه در کنار این آموزش‌ها سواد مالیتون هم ارتقا بدید و از نبض بازار هم غافل نشید، ما تو پیج اینستاگراممون هر روز در کنار نکات کاربردی جدیدترین اخبار و تحلیل‌های بازارهای مالی از جمله کریپتوکارنسی، فارکس و بورس رو باهاتون به اشتراک می‌ذاریم. این محتواها بهتون کمک میکنه که درک عمیق‌تر و بروزتری از شرایط لحظه‌ای بازار داشته باشید. پیشنهاد میکنم همین الان صفحه‌ای که آدرسش رو روی تصویر می‌بینید دنبال بکنید تا تحلیل‌های روزانه رو از دست ندید. در بازارهای مالی سرعت دسترسی به اخبار حرف اول بزنید. ما اخبار فوری و تحولات مهمی رو که مستقیما روی قیمت‌ها تاثیر می‌ذارن بلافاصله توی کانال تلگراممون منتشر می‌کنیم تا شما همیشه یه قدم جلوتر از بازار باشید. برای عضویت در جمع معامله‌گران ما کافیه آدرسی که پایین تصویر می‌بینید رو استفاده کنید و در تلگرام به کانال ما بپیوندید. درود بر شما، من پویان طاهری هستم، عضو تیم مدرسه اقتصاد معین. امروز در خدمتتون هستم با جلسه ششم از دوره جامع آموزش تریدینگ پلن. تو این جلسه می‌خوایم جعبه ابزارمون رو باز کنیم. دیدید یه مکانیک حرفه‌ای چقدر ابزار مختلف داره؟ آچار داره، پیچ‌گوشتی داره، دستگاه دیاگ داره و غیره. ترید هم همینه. نمیتونی با دست خالی بری و با بازار بجنگی. امروز میخوایم ابزارهایی رو بهتون معرفی کنیم که سرعت و دقت شما رو 10 برابر میکنن. همچنین یاد میگیم که چجوری بفهمیم که استراتژی ما سودده هست یا فقط داریم خودمون رو گول میزنیم. بحث امروزمون داده محور یا همون دیتا درایونه، یعنی حرف و حس رو میزنیم کنار و فقط با اعداد و ابزار صحبت میکنیم. ببینید دوستان، چشم انسان خطای دید داره، ذهن انسان فراموشکاره. ابزارها اومدن که این ضعف‌ها رو پوشش بدن. اگه بخوایم در مورد اهمیتشون صحبت بکنیم، اول از همه تصمیم گیری دقیق تره. وقتی شما از ابزار استفاده میکنید دیگه حدس نمیزنید، ابزار بهت عدد میده. دومی شناسایی رونداست. گاهی چشم ما فکر میکنه که بازار داره میریزه، ولی یه اندیکاتور ساده یا یه ابزار رسم خط روند بهمون نشون میده که این فقط یه اصلاح موقته و روندمون هنوز صعودیه و در نهایت بررسی عمل کرده. شما اگه تریداتون ثبت نکنید و با ابزار آنالیز نکنید، هیچ وقت متوجه نمیشید چرا سر ماه حسابتون منفی میشه.
ابزارهای تحلیل عمل کرد که حالا جلوتر هم کامل براتون توضیحشون میدیم، دقیقاً مثل دستگاه دیاگ ماشین میمونه. وصل میکنی و میگه سیلند شماره 3 مثلا مشکل داره، یعنی بهت میگه ترید در ساعات خبری مشکل اصلی توه. اینو به عنوان مثال گفتم، پس دقیقاً بهتون نشون میده این بررسی عمل کرد که شما کجای کارتون مشکل داره. ببینید بذارید تا چند تا از ابزارها یا همون آچارهای اصلی تکنیکالو که باید توی پلنتون باشه یا حداقل اون رو بشناسید و مرور کنید. اولیش میانگین متحرکه یا هم مووینگ اوریج. این ابزار به شما جهت رو نشون میده. اگه قیمت بالای مووینگ بود فقط به خرید فکر کن، اگه پایین بود فقط به فروش. یعنی فیلتر کردن نویز ها. دومیش RSI، سرعت سنج بازار، یعنی بهت میگه الان بازار داغ کرده و الان وقت ریزشه، یا بازار یخ کرده و الان وقت خریده. و از همه مهمتر برای این نقاط برگشتی عالیه. سومیش هم مکدیه. این ابزار قدرت رونده و تغییر فاز بازار رو نشون میده. خیلی عاشق واگرایی مکدی هستن چون که خیلی خوب و عالی میتونه این واگرایی ها رو بهتون نشون بده و روند بازار رو تا حد زیادی حدس بزنه. چهارمیش هم فیبوناچیه. ابزار جادویی برای پیدا کردن حمایت و مقاومت پنهانه. وقتی که بازار داخل اصلاحه، فیبوناچی بهت میگه که تا کجا میاد پایین و دوباره میره بالا. و در نهایت حجم همون والیوم که سوخت بازاره. اگه قیمت داره میره بالا ولی حجم کمه، یعنی این بالا رفتن فیکه و بنزین نداره. حجم تهدیه نهایی برای ورود شما. یه نکته هم که باید بهتون بگم اینه که لازم نیست از همه اینا استفاده کنید. یکی دو تاشون انتخاب کنید و توی پلنتون ماهر بشید. این 5 تا اصلی ترین ابزارها برای تحلیل تکنیکاله. حالا ابزارهای مدیریت کار چیان؟ اولیش تریدینگ ویو که دیگه خونه همه ماست، اما قابلیت مهمش بار ریپلی هست. یعنی میتونید برگردید به گذشته بازار و استراتژیتون رو تست کنید. به اصطلاح میگم بک تست. قبل از پول واقعی حتما اینجا تستش بکنید. یک بار دو بار هم نه. اون کسی که واقعا میخواد بدونه که یه ابزاری که داره ازش استفاده میکنه به درستی کار میکنه یا نه، اینو باور کنید که این تریدر حرفه‌ای شاید 100 بار استفاده میکنه، 100 جای مختلف میاد داخل این چارت و مثلا از همین بار ریپلی استفاده میکنه، استراتژیشو میره پیاده سازی میکنه و بعد میبینی که چه اتفاقی میفته. داخل زمانی که بازار مثلا پامپ، دامپ یا حتی داره رنج میزنه، تو تمام این نقاط میره و اون استراتژیشو هی بک تست میزنه روش که ببینه واقعا چند درصد اصلا این ابزاری که داره ازش استفاده میکنه میتونه به اون تحلیلش کمک بکنه و در همون خط روند حرکت بکنه. دومیش مای اف ایکس بوکه یا همون اف ایکس بلو. این سایت ها عالی هن. اکانت متاتریدر خودتون رو بهش وصل میکنید و اون خودش تمام آمار رو براتون در میاره. بهترین ساعت تریدتون، بدترین جفت ارزتون، میانگین سود، ضرر و غیره، همه چی رو اتوماتیک بهت میده. این برای تریدرهای فارکس واقعا یه نعمتیه. سومیش اکسل یا گوگل شیته. ساده ترین و قوی ترین ابزار. یه دفترچه خاطرات معاملاتی بسازید. تاریخ، قیمت ورود، قیمت خروج، دلیل ورود و حستون در اون لحظه رو بنویسید. باور کنید نوشتن دلیل ترید باعث میشه نصف تریدهای الکیتون رو فیلتر بکنید. چون دلیلی براش پیدا نمی‌کنید بنویسید. حالا که دیتامون رو جمع کردیم، چطور بفهمیم استراتژیمون خوبه یا نه؟ به این 5 تا فاکتور نگاه کنید. وین ریت، چند درصد تریدامون سودده؟ مثلا 60%. اما این به تنهایی کافی نیست. ریسک و ریوارد، این مهمتره. ممکنه وین ریت شما حتی 30 باشه، یعنی بیشتر تریداتون ضررده باشه، اما چون ریواردتون 3-1 هست، یعنی توی سودها 3 برابر ضررها میگیرید و در مجموع میشه سودده. پس دنبال وین ریت 100 نباشید، دنبال ترکیب درست وین ریت و ریواردتون باشید. سومیش درادانه، یعنی افت سرمایه. این یعنی تحمل درد. استراتژی شما در بدترین حالت چقدر از سرمایه‌تون میبره تو ضرر. اگه این عدد بالا باشه، مثلا 30%، شما از نظر روانی کم میاد و استراتژی رو ول میکنید. چهارمیش تعداد تریده. آیا استراتژی شما ماهی 2 تا سیگنال میده یا 200 تا؟ باید با وقت و حوصله شما بخونه. و پنجمیش سود خالصه. در نهایت ته جیب چی میمونه؟ این برایند همه موارد بالاست. پس این 5 تا رو حتما
به بهترین شکل ممکن ازشون استفاده بکنید. یعنی بنویسید که کدومشون چقدر درصد میده یا در چه حالتی هستن یا چقدر باعث ضرر شده یا چقدر از جیبتون کسر شده یا چقدر اضافه شده. تمام اینا رو که دسته‌بندی بکنید و بذاریدشون کنار هم دیگه، میتونید داخل اون پلنی که قراره مدت‌ها باهاش ترید بکنید سودده‌تر باشه. خب الان ابزارا رو شناختیم و متر و معیارامون هم با هم دیگه سنجیدیم و یاد گرفتیم که اصلا کلا اون متر و معیارامون چی هستن. ما تقریبا تمام قطعات پازل رو داریم. توی جلسه بعدی که جلسه آخر و جمع‌بندی ماست، می‌خوایم همه اینا رو بذاریم کنار هم دیگه. قرار نکات طلایی پایبندی پلن رو یاد بگیریم، چون نوشتن پلن یه چیزه، عمل کردن بهش یه چیز دیگه است. می‌خوایم یاد بگیریم چطور در دراز مدت توی این بازار بیرحم زنده بمونیم و رشد کنیم. جلسه آخر حکم فوت کوزه‌گری داره، پس به هیچ وجه از دستش ندید و منتظرتون هستیم. خیلی ممنون که در این جلسه هم در کنار ما بودید. ما نهایت سعیمون بر اینه که تمام دنیای رمزارزها رو به شما آموزش بدیم. پس تا درودی دیگر، بدرود.